نشست علمی روزانه آیت الله العظما سید صادق حسینی شیرازی روز شنبه 5 ربیع الثانی سال 1445 برگزار شد. در این نشست همچون جلسات پیشین ایشان به سوالهای حاضران در جلسه پیرامون مسائل مختلف فقهی پاسخ دادند. آیت الله العظما شیرازی در این نشست در رابطه با فضیلت و علم معصومین علیهم السلام فرمودند: فضیلت غیر از علم و امامت است. ائمه علیهم السلام هم امام هستند و هم علم دارند و علمشان بر حسب روایات یکسان است، یعنی میزان علم در 14 معصوم علیهم السلام فرق نمی کند و طبق روایات علم امام حسن عسکری علیه السلام همانند علم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله می باشد، اما معصومین علیهم السلام در مقام و فضیلت فرق می کنند. معظم الله در رابطه با افضل بودن امیرالمؤمنین نسبت به سایر ائمه علیهم السلام به دلیل مشارکت در جهاد فرمودند: ما نمی‌دانیم دلیل افضل بودن امیرالمؤمنین نسبت به بقیه امامان معصوم به چه جهتی بوده است، اما ممکن است مشارکت ایشان در جهاد یکی از دلایل افضل بودن نسبت به سایر امامان معصوم باشد، اما در ادله و روایات استفاده شده که امیرالمؤمنین افضل از بقیه ائمه هستند و بعد از آن حضرت زهرا افضل هستند و پس از ایشان امام حسن افضل هستند و بعد هم امام حسین علیه السلام افضل هستند. ایشان در ادامه فرمودند: همه ائمه علیهم السلام امامت دارند غیر از حضرت زهرا سلام الله علیها که امامت ندارند، اما حجیت دارند و حجت بر مردم هستند. امامت یعنی ریاست بر دین و دنیا و حضرت زهرا سلام الله علیها حجت بر مردم هستند و افضل از فرزندان معصوم و ائمه خود هستند، اما در ادله برای حضرت زهرا سلام الله علیها امامت ذکر نشده و به عنوان حجت بر مردم معرفی شدند. با هم فرمایشات آیت الله العظما شیرازی را ببینیم و بشنویم. یک نورن، اما یکیش نورش قوی تره، یکیش خود کمتره. چی؟ چرا؟ امام حسین فرمودن جدی خیرم منی، ابی خیرم منی، امی خیرم منی. یعنی چی؟ یعنی افضل، یعنی افضل، یعنی درو، یعنی تعارف را میدونم. واقعا امام حسن افضل از امام حسین هستن یا نه؟ خودشون فرمودن ابی اخی خیرم منی. خیر یعنی چی؟ تا نه وقت راستی بهتره یا تعارف داره میکنه؟ ها؟ تعارف یا راستی؟ خلاف ظاهره. نه عرض کردم در علم دلیل داریم که 14 معصوم علمشون قد همه، هیچ کدوم بیشتر از هیچ کدوم نیست، اما در مراتب و فضیلت فرق دارن، اونم دلیل داره. و فقط فرق دیگه پیغمبر خدا با بقیه 13 معصوم اینه که پیغمبر خدا نبی هستن، اونا انبیا نیستن، اوصیان. سایر موارد فقهی مطرح شده در این نشست علمی توسط آیت الله العظما شیرازی بدین شرح بود: دلایل معتبر بودن زیارت عاشورا، تکلیف ولد اکبر و سایر فرزندان نسبت به نماز و روزه قضای پدر و مادر، حکم شک بین 3 و 4 و 5 و 6 در نماز، معرفت و فضیلت زیارت امام حسین علیه السلام، حکم خلوت با اجنبی، دلایل وجوب تقلید از علم، اختلاف میان فقها در رابطه با چگونگی خواندن سوره پس از هم در نماز و معنای عارفان به حقه در زیارت‌های معصومین علیهم السلام از دیگر مواردی بود که در این نشست علمی توسط آیت الله العظما شیرازی به آنها اشاره و یا پاسخ داده شد.
لازم به ذکر است که سلسله نشست‌های علمی آیت الله العظمى سید صادق حسینی شیرازی به صورت روزانه در بیت معظم الله در شهر مقدس قم، خیابان چهار مردان، کوچه شش، رأس ساعت 11 به وقت محلی برگزار می شود و شما می توانید به صورت مستقیم از شبکه امام حسین علیه السلام، ماهواره 100، فرکانس 127.3 بیننده نشست علمی باشید.